خیلی خوب بود. یک روز 24 ساعت است. یک تقسیم 24 شده. پس اینجا چی میکنیم؟ ضرب 24 میکنه. اگه تا صبح چی نمیگفتین همسنفی شما هم سرگرم میشدم. خوب میشد. صحیح شد. 8733 روپیه شد. ما بعضی آپشن های خیلی ساده کار کردیم. ساده است این یا نه؟ ساده نداره؟ حالا نظر بدین سخت بود یا آسان؟ آسان است نه؟ و آسانتر از این میشد به شرطی که ما سبا ادامه این درس باشیم. کسی نو که بیه باز بدید است. بفرمایید. اکسل نسخه جدیدتر نصب کنیم است. مثلا شما 13 نصب کنید، 16 نصب کنید، 19 10 و 7 چیزا نداره. خب نسخه بالاتر که نصب کنیم باز پیدا میشه. خب خسته نباشین عزیزا. بفرمایید. ببینیم اگر شد به شما میگم. خب ببینم باز اگر برای ما اجازه از دادن که ما یک ریکاردر داشته باشیم این کار انجام بدیم، بازی وقت فکر نمی کنم این کارش بشه. خسته نباشین. همکار ما با شما صحبت خواهد کردن. فعلا خیر است.